با درود ادامه میدم با کتاب ساتراپی. تعریف میکنه که وقتی که رضا شاه به قدرت میرسه، شخصا رضا شاه میره خونه پدر بزرگ ساتراپی و تمام اموال پدر بزرگ ساتراپی رو مصادره میکنه و به شکل بسیار تمسخرآمیزی تعریف کرده که حتی کاشی‌های حمام پدر بزرگش رو هم مصادره میکنه رضا شاه. Et comme son entourage était illettré, Papy fut Premier ministre. Il avait fait ses études en Europe. پدر بزرگ ساتراپی که تحصیلاتش رو قبل از زمان رضا شاه در اروپا کرده بوده، میشه نخست وزیر رضا شاه. یعنی بعد از اینکه رضا شاه تمام اموال پدر بزرگ ساتراپی را حتی کاشی‌های حمام رو مصادره میکنه، بعد میاد به پدر بزرگ